آیا قبل از این که ما یک موجود متمدن، ابزارساز، فرهنگساز، شهرنشین بشیم چه شیوهی از زندگی داشتیم؟ ما برای میلیون سال پیش از این زندگی طبیعی داشتیم مثل بقیه جانوران. در واقع زندگی متمدن ما در مقیاس زمین شناختی که حساب کنیم همین دیروز شروع شده. فقط این آخرین روزهای زندگی ما به شهر و به تمدن و به زندگی امروزی شباهت پیدا کرده. آیا این زندگی طولانی در طبیعت هیچ تأثیری بر ما نداشته؟ آیا ما در اونجا میتونستیم بلهوسانه هر جور که دلمون میخواد زندگی کنیم یا نه مجبور بودیم که محدودیت‌های طبیعت رو بشناسیم، منابعش رو بشناسیم، خطراتش رو بشناسیم و بتونیم خودمون رو با اون خطرات و با اون امکانات تطبیق بدیم؟ منطقاً اینه که ما به عنوان یک موجود قدیمی در طبیعت بایستی با طبیعت آشنایی می داشتیم، منابعش رو می شناختیم، زیستگاه های مناسبش رو می شناختیم، از زیستگاه های نامناسبش پرهیز می کردیم، می تونستیم با محدودیت های سرما، گرما و غیره به طریقی کنار بیاییم. همطور که هر جانور دیگری یا هر گیاه دیگری چنین میکنه. هر جانوری که شما نگاه کنین و هر گیاهی که نگاه کنین در این جهان سازگارانه زندگی میکنه. ما هم به حیث یک گونه در این بود میلیون سالمون در طبیعت میبایستی سازگارانه زندگی میکردیم و اگر که سازگارانه زندگی کردیم معناش اینه که ما از اون شناخت داریم، میدونیم کجا خوبه و کجا بده، ما نسبت به اون حس داریم، ما نسبت به اون عاطفه داریم، ما نسبت به چیزهای خطرناکش ترس داریم، ما نسبت به چیزهای جذابش شوق داریم. ما در محیط شهری ممکنه هیچ وقت در طول دوران عمرمون مار نبینیم، ولی ما یک ترس غریزی از مار داریم. مار یکی از اون چیزاست که در خوابهای بسیاری از ما میاد و در ما وحشت ایجاد میکنه. ولی ما آیا از ماشین هم پرهیز میکنیم؟ آیا ما از برق هم پرهیز میکنیم؟ ما از وسط یه اتوبان چنان میخرامیم که انگار هیچ خطری در اون وجود نداره، در حالی که احتمال این که ما در یک اتوبان در اثر تصادف بمیریم میلیون ها بار بیشتر از اینه که یک مار ما رو نیش بزنه. ولی ما در مورد خطر اتومبیل که یک خطر متأخر هست هیچ سازگاری زیستی نداریم، هیچ تجهیزی، هیچ نظام و هشداری که به ما بگه که باید ازش بترسیم نداریم. ما اینو باید با آموزش ایجاد کنیم، در حالی که نسبت به خطرات طبیعی که میلیون ساله با ما بودن، حتی اگر امروز دیگه به هیچ وجه با اونها ارتباطی نداشته باشیم و از جانب اونها تهدیدی متوجه ما نباشه، باز هم ما نظام هشدار داریم، باز هم ما از اونها پرهیز میکنیم. کمتر شبیست که ما در خواب از ارتفاع نیفتیم پایین، برای اینکه ما در محیط‌های زندگی میکردیم، بسیاری از وقتا ما رو درخت زندگی میکردیم و بایستی وقتی هم که میخوابیدیم یه جایی از مغزمون بیدار میبوده و مواظب که ما پرت نشیم از درخت. ما حالا 30 میلیون ساله که از درخت پایین آمدیم، اما هنوز هم ترس از ارتفاع رو و ترس از پرت شدن رو داریم، یا میل به درخت رو. ما به شیوه های مختلف میل به درخت داریم، دوست داریم که از درخت بالا بریم، از اون میوه بچینیم. وقتی از درخت بالا میریم چشماندازها برای ما تغییر میکنن، یک دفعه حالت روحی ما دگرگون میشه. یعنی این موجود همونطور که میلیون سال پیش از یک ارتفاع بالا میرفته و نگاه میکرده که ببینه کجا درخت مناسب هست، کجا آب در منظر هست، کجا میوه پیدا میشه، کجا شکار پیدا میشه، امروز هم که به هیچ کدوم از اون فعالیت ها مشغول نیست و به هیچ کدوم از اونها نیازمند نیست، باز هم اون میل رو داره. یعنی زیباشناسی ما امروز تحت تأثیر سابقه میلیون ساله ما
در زیستگاه اجدادی است. ما سالیان ساله که با یک گروه از دوستانمون تو پارک ملی گلستان از یه ارتفاعی بالا میریم. وقتی اون بالا میرسی یک چشمانداز وسیع شاید چیزی حدودی 360 درجه رو شما دارین و میتونین ببینین. یک منظره بسیار زیبا. من هر وقت به اینجا میرسیدم به دوستانم میگفتم که هر وقت من مردم منو بیارین اینجا دفن کنین. تا یکی از این دفعاتی که این بالا رفته بودیم متوجه شدیم که اینجا عملاً در سر این قله یک گورستانه. من شروع کردم به تحقیق بیشتر و بعد متوجه شدم که فقط در 90,000 هکتار پارک ملی گلستان بیشتر از 53 تا دیگه گورستان هست که همه اونها هم در خط الرأس ها هستن. چرا باید آورده باشن سر این خط الرأس اینها رو دفن کرده باشن؟ خب یعنی که ما همچنان که وقتی میاییم بالای این خط الرأس و این چشمانداز رو میبینیم لذت میبریم، میخوایم که مرده ما هم در همین محیط لذت بخش باشه. یعنی ما نسبت به این چشمانداز باید یک گرایش ذاتی داشته باشیم که در سراسر این مناطق همه واکنش یکسانی از خود نشون بدیم. اینها همه رو امروز در قالب یک نظریه درباره رابطه انسان و طبیعت ازش یاد میکنن به نام نظریه بایوفیلیا یا زیستگرایی. یعنی ما یک گرایشی به طرف جهان زنده داریم، گرایش مثبت و گرایش منفی. از چیزهای درون پرهیز میکنیم، به سمت چیزهایی میل میکنیم و میل و پرهیز ما هر دو سازگارانه است برای که بقای ما رو تضمین کنه، برای که ما بتونیم از خودمون زادگان به جا بذاریم. اینا لازم بوده. همونقدر که ما با طبیعت احاطه ایم و اون رو به امری بدیهی می انگاریم، ماهی هم با آب احاطه است. نه ما تصوری از اهمیت طبیعت داریم، نه او تصوری از آب داره. هر دوی ما بعد از این که از اون بریده بشیم میتونیم بفهمیم که چه نعمتی را از دست دادیم. همونقدر که ما به ویتامین و غذا نیاز داریم، ما به بودن در طبیعت و تماس با اون نیاز داریم، چه در کودکی چه در بزرگسالی. امروز که در شهرهای سیمانی زندانی شدیم، روزهای تعطیل شما میتونین شاهد باشین که چه هجومی است به سمت پارک ها و فضاهای طبیعی بیرون. در واقع این فضاهای طبیعی و پارک ها درمانگاه های روحند که آزردگی هایی رو که ما در طول هفته در شهر تحمل کردیم به طریقی بتونیم تا حدودی ترمیم کنیم. مطالعات نشون میده که اگر شما اتاق ریکاوری یک بیمارستان رو به یک منظر طبیعی زیبا داشته باشین، دوره بعد از عمل، دوره به اصطلاح ریکاوری کوتاه‌تر میشه. اگر که پنجره یک کلاس درس رو به یک چنین فضایی باشه، قدرت یادگیری بچه ها بیشتره. اگر که یک زندان پنجره هاش رو به فضای بیرون و طبیعت زیبا باشه، میزان خشونت درش کمتره. من یه تجربه کوتاهی بعد از انقلاب فرهنگی به زندان رفتم. من در اونجا میدیدم که زندانیان در ساعت هواخوری تنها چیزی رو که دربارش بحث میکنن گلدانهای محدودیه که در اتاقاشون دارن. اینا رو میارن بیرون میذارن و درباره این بحث میکنن که گلدان من چند تا برگ داره، دیگه هفته دیگه قنچش باز میشه، یک گلی میده، اون یه چیزی میگه، این یک قلمه از اون میخواد، اون میگه نه هنوز زوده تا به اندازه کافی بزرگ نشی، نمیتونم به تو قلمه بدم و از این صحبت ها. اون موقع خاک تو زندان ممنوع بود، همه زندان فضاهاش سیمانی بود، کسی نمیتونست خاک داشته باشه. زندانیان به هر کسی که به مرخصی میرفت التماس میکردن که وقتی میای تو جیبات خاک قاچاق کن و برای ما بیار. توی زندان ما کود درست میکردیم، استخوانهای مرغ رو میکوبیدیم، با این مختصر خاک قاطی میکردیم، توی یه پلاستیک زیر سرمون میذاشتیم، زیر دوشکمون، برای چند مدت تا تبدیل به کود بشه تا بتونیم باهاش گلدان درست کنیم. در یک صبح تاریک ساعت 5
من یک دفعه با صدای یک الاغ از پشت دیوارهای زندان بیدار شدم. و هنوز بعد از 30 و چند سال هر بار که این خاطره رو بگم هیجان زده میشم. هیچ موسیقی من در عمرم نبوده که از این لذت بخشتر بشنوم. کسی میتونه اینها رو درک بکنه که به طریقی رابطه خودش با طبیعت از دست داده باشه. ما امروز هرچی بیشتر از طبیعت دور میشیم و این دور شدن همه ما رو، روح همه ما رو رنجور میکنه و اگر برای این چاره‌ای نیندیشیم، اگر ما دوباره طبیعت رو به زندگیمون باز نگردونیم، ما موجودات بسامانی نمیشیم.